بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، محترم سامین گرامی، برادر از مهربان شنوندگان عالی قدر، نمی حالا ویدیویی که آزادی، رادیو آزادی، یک مصاحبه با استاد کبیری، دانشمند حقیقی تاجیکستان و صابر ولیوف، خائن حقیقی ملت تاجیکستان را که امروز با برادر همسنگر ما دیدیم، دیگه میخواهم در همین باره همین ویدیو یک چند نقطه خدمت بیان کنم. گفتنی هم که رادیوی آزادی این مصاحبه را با اشاره و با خواست ناامنیت ملی، کمیته ناامنیت ملی تاجیکستان این مصاحبه را تشکیل کرده است و مقصد از این مصاحبه این که چهره مکروه و چهره پلید خائن مخفی و حالا خائن ظاهر شده مبارزه را که صابر ولیوف است، او را همچون یک سیاستمدار معرفی کنند و اون برادرهایی که مذبذبن که در خارج بمونند یا که به تاجیکستان برگردن، با آنها یک راهی حل و یا یک ملجا و منجا برای آنها پیدا شود. دیگه از این خاطر من شخصا در این ویدیویی که من دیدم، گفتنیم که رادیوی آزادی، خصوصا شهلا، خانم شهلا که برنده این ویدیو بود یا این مصاحبه بود، از ناعدالتی و این ناانصافی کار گرفته، سخنهای استاد کبیر را بریده و کوشش تلاش میکرد که سخنهای ولیوف بالاتر یا مهمتر یا هدف شنونده ها قرار گیره. دیگه امید دارم که انشاءالله مبارزا هیچ وقت به سفسطه های این گونه فند فریب ها انشاءالله که فریب نمیخرند و علکه پیش از این که صابر ولیوف بر تاجیکستان بگرده، از همون روز اول معلوم بود که این چهره، این یک مهره استعمال شده تاجیکستان که با اینها و امثال اینها زیادن. وقت ساعت نشون میده که کی ها هستن این گونه مهره هایی که از جانب تاجیکستان در میان مبارزا بازی میکنن. اما همین قدر گفتنی هم که انشاءالله مبارزا و اشخاصی که برای حق، حقانیت همیشه مبارزه میکنن، به این گونه فند فریب ها و این گونه نقشه های ریخته خود اینها همت کم نمیشوه، مبارزه اینها کم نمیشوه. انشاءالله همیشه ما در این راهی که حق است، راهی مبارزه با یک ظالم و ستمکار، این راهی همیشه همیشه کامیابی هی. از ازل این راه میان حق و باطل، جنگ، کشمکش بود، هست، میمونه. ما هم که از انشاءالله کوشش و تلاش میکنیم تا آخرین نفسی که داریم در میان حق خوان و حق جویان باشیم و هیچ وقت به یکان صورت و به یکان قیمت آماده نیستیم که طرفدار یک ظلم و ستم، طرفدار یک خیانت خائن بکنیم. انشاءالله پیروزی قریب است. واقعا مرد حق همیشه حقیقت هم میبینه. استاد بزرگوار محی الدین کبیری واقعا حقیقت را دیده است که علکه حکومت به یکان صورت راهی حل، راهی اصلاح، راهی درستن را ندارد، فقط در فقط نس نابود کردن و نس شدن و انقلاب کردن یا اینکه از بین رفتن این حکومت است و بس. امید دارم که انشاءالله صحت سلامت باشین و امید دارم که روز انشاءالله صابر ولیوف حقیقت را درک میکند و از این بزگری خودش برمیگردد. سلامت و صبرم باشین. دعا حافظ برادران. هرچی رایشون نبرورین که
آدمی که پیش مکر میکرد و بیوده نگفتن که هر یک وقت نشان میده انسان که کی هست. اما خاطر شروع اینا انشاءالله هر قوتی داریم صرف میکنیم که تیستر این ظلمو را از سر قدرت نمود کنیم. انشاءالله سلامت و سربلند باشه. سلام علیکم.